السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امکان آشپزی افغانی خودتون خوش آمدین. امروز بر شما عزیزان یک منتوی افغانی در نظر دارم. امید که مورد پسندتون قرار بگیره و تا آخر ما را همراهی کنین. مواد لازمش بر ما کار است: 1 کیلو گوشت سرخی گاو، 3 دندان سیر، شما میتونید زیادتر بندازین، 4 دانه زردک البته، و 1 کیلو یا 1.5 کیلو هرچه کمی خواهین نظر و ذوقتان، پیاز و دیکوسگک خوردم، 1 قاشق چای مرچسه، 1 قاشق گشنیج، 1 قاشق کلان نمک و 1 قاشق خرد زردچوبه و یا مواد خمیر است: 800 گرام آرد، 1.5 گلاس آو، 1 دانه تخم، 1 قاشق بوره، 1 قاشق کلان نمک و 1.5 ملاقه روغن تقریبا. مواد خمیر بر ما کار است. همین مواد. البته ما بین آرد چقرق میکنیم، دمیجا 1.5 گلاس آو مندازیم. به خاطر که خمیر سخت بیایم، ما 1.5 گلاس انداختیم چون از ماشین گوشت میکشیم. حال نمک بوره را که گرفته بودیم انداختیم، تخمه مندازیم، و 1.5 ملاقه روغن که گرفته بودیم. به خاطر که خمیر نرم و لطیف بیایم، زیاد شخ نباشه، وقتی که پخته میشه بسیار خمیر نرم و خوبش به دست میاد. ما 1.5 گلاس آب دیگر هم حال تقریبا انداختیم، چون ما خمیر از ماشین آش میکشیم، خمیر از ماشین آش میکشیم، خمیر باید یکمک سخت باشه، از همه خاطر ما آش کم مندازیم. اگر شما همراه آشگاز آور میکنیم، میتونین کم نرم تر بگیرین خمیرش. پیاز شوشتیم، ریزه کردیم، شوشتیم خاطر تلخیش براد، چلو صاف انداختیم، صافش کردیم که اوش نمانه، و زردک هم از ملی تراش کشیدیم از خانه کلانش. خمیر ما البته حال آماده است، مدت 1 ساعت میمانیم استراحت کنه. خوب فرایم مواد فعلا آماده است. تقریبا 3 ملاقه روغن، امی زردک ما را سرخ میکنیم که 2 ملاقه میگیریم، 1 ملاقه پسانتر مندازیم، زردک همراه مرچ مساله و سیر و یپا سرخ میکنیم، زیاد نیم، مدت 5-6 دقیقه. به خاطر که زردک کم شخ است، نرم شد، سیره امروش یک جای سرخ میکنیم و گوشت ما را کشیدیم از ماشین سرخ نمیکنیم، پیاز ما را سرخ نمیکنیم، پیاز و گوشت ما خام میباشد، تنها زردک ما سرخ میکنیم 6 دقیقه. بعد از 6 دقیقه همه مواد یک جای میکنیم. حالا همین مواد خشک که پیشتر گفتم، مرچ و زردچوبه و نمک و یپا را یک جای مندازیم. شما میتونید مرچ دندان بندازین، چون دخانی ما کس و قنمی ها را ننداختیم. ببخشین که من یکم ریزش هستم، صدای ما مکن داره، درست نبیایم. فیلن گت میکنیم، سرخ میکنیم، منتظر میمانیم 6 دقیقه تیر شد. همی 3 ملاقه گفتم، 1 ملاقه آلین انداختیم، 2 ملاقه را هم در ابتدا انداخته بودیم. 3 ملاقه پوره شد چون که گوشت ما چرب نبوده، دنبای گوسپند نداشت، از او خاطر ما 3 ملاقه تا 4 ملاقه میتونین اندازین. فعلا از ماشین میکشین سیر و گوشت و همیشه یک جای. آخر سر نان میکشیم، نان از خاطر که ماشین پاک کنه، و اگر مثال چربی گوسپند دیگه پرام بکشین، نان بکشین، زود شده میشه و زود پاک میشه. فعلا دکاسی کلان امی پیاز
ریزه شده و زردک سرخ شده را انداختیم و سرش گوشت را مندادیم و همه مواد با هم مخلوط میکنیم. فیلن گد کردیم، کل مواد گد خورد و با دزی پر میکنیم. خمیر خود آور میکنیم، خمیر از ماشین کشیدیم و با دزی خمیر ما را آور کردیم و حالا برش میزنیم، چارکنجه امروی کارت میبریم شد و این شکل و پر میکنیم. یک قاشق ماستخوری در بینش گوشت میمونیم، پر میکنیم. زردک و خاطر مندازیم که بسیار یک مزی خوب و نرم و لطیف میده، بسیار خوب میده. در این طرف ها خصوصا کدو مندازن، باز ما زردک مندازن، هر دوش مزه دار میایه، هم کدو هم زردک. به خاطر ما امروی زردک براتون آماده کردم که در افغانستان امروی گوشت و پیاز تنها میکنن، باشه که یک غذای نو براتون، یک نوآوری به حساب در منتو شوه. بازم میل خودتان که مندازین، یعنی منتوی ما پر شد، آماده شد. فعلا دیگه منتو رو چرب کردیم، منتوی خود چیندیم، او ما جوش میخوره در سرگاز، منتو رو در سرش ماندیم. البته در او جوش بونین که در زیر او جوش بخوره، به خاطر که اگر جوش نباشه خراب میشه منتو. در اینجا ساسش رو تیار میکنیم که ماست است، کمک قیماق است، یک قاشق چای خوری نمک، یک قاشق چای خوری هم سیر از ملی تراش کشیدگی. کل شکت میکنیم. ماست های طرف های کم اوگین است. ساس ما آماده شد. آل پیاز، یک دانه پیاز سرخ میکنیم همراه یک قاشق نمک، یا وقت یا ناوقت خودتان میتونین بندازین. و حالا یک قاشق رب مندازیم، قاشق چای خوری، یک کمک عوام مندازیم که همی رب خود عواز کنه. این لوا به تیار میکنیم، به خاطر دال نخود یک قرمگک دال نخود هم تیار میکنیم بر روی آشک. لوا تیار شد، یک قاشق کوفته مندازیم، کوفتی از ماشین کشیدگی است دیگه، گوشت کوفته. ایره سرخ میکنیم، سر روغن بیایه به خاطر که یک طعم مزه‌دار پیدا کنه قرمی دال نخود. و یک گیلاس دال نخود تقریبا شوشتیم، حالا در بین لعاب مندازیم، یک گیلاس هوا مندازیم، تقریبا مدت نیم ساعت یا 40 دقیقه پخته میکنیم. زیاد نرم نشه، کمک سختتر باشه. در گاز پخچ دیگه قرمش آماده میشه و بعد از نیم ساعت هم خطر یا 40 دقیقه. اینجا ساس تیار میکنیم و لواب، یعنی لواب روی منتو. یک قاشق نیم قاشق چای خوری بورند، بوره و نیم قاشق چای خوری نمک و یک دندانه سیر همیشه انداختیم. سیر سرخ میکنیم بسیار کم، یک دقیقه. بعد از این دو نیم قاشق رب مندازیم، قاشق چای خوری پر میگیریم، یک کمک هم آو مندازیم به خاطر که رب خود عوض کنه و سرخ میکنیم تا که سر روغن بیایه، هم یوش خشک شوه. بعد از یک سرخ شد خامبوی رب میره، باز یک سی قاشق او دگام مندازیم که بسیار سخت نباشه، لوابش آماده میشه. فعلا آماده است. قرمی دال نخودم، لواب که از رب تیار کردیم و هم آماده است. در بشقاب از امی ماست که ساس ماست که آماده کردیم در بشقاب مندازیم یک کمکی. بعد از او امی منتو های پخته شده و آماده شدیم و البته مدت 40 دقیقه میمانیم، منتو را زیاد نی. بعد از 40 دقیقه آماده میشه. از مال پخته شد میچینیم در بشقاب، منتو ها را میچینیم در سر امی ماست که قبلا آماده کرده بودیم. و البته در سرش هم یک کمک ماست مندازیم، از امی ماست مخلوط
نظر به ذوق خودتان است که زیاد و کم یه پایش خودتان جور کنین. فعلا قرمی دال نخود یک ملاخه یا دو ملاخه هرچقه که خودتان میل دارین مندازیم تا بودزو و از امی سازه که جور کردیم، یعنی به حساب ما شما لعاب، لعابی که از رب آماده ساختیم بود از این لعاب بندازیم. فعلا نانا هم اندازیم یک کمی، نانای خشک است البته. مرچ و مساله و گپا هر قدر که میل دارین شما میتونین بندازین. از ما قمرچتون در خانه کس نمیخوره، از خود درمان انداختیم، بسیار ساده و بسیط براتون آماده کردم تا شما بتونین بر خود انشاءالله آماده بسازین. سوال داشتین در زیر ویدیو نشته کنین. از دیدن ویدیویتون و لایکویتون تشکر میکنم. الله حافظتون.